سلام، من معصومه هستم. به کانال من خیلی خوش اومدید. توی کانال آکادمی ماهلند در کنار شما با همدیگه عروسک سازی رو یاد میگیریم. توی ویدیوهای قبلی آموزش این عروسک زیبا رو بهتون آموزش دادم و با این چشمای زیبا. توی این ویدیو میخوام یک چشم متفاوت بهتون آموزش بدم که بتونید عروسکای متنوعی داشته باشید. بریم که با هم ببینیم. برای کشیدن چشم عروسک شما میتونید به سلیقه خودتون چشمای مختلفی بکشید که من یک نمونه عکس روی ویدیو براتون قرار میدم که چند نمونه از چشمای عروسک هستش که میتونید ازش استفاده بکنید. تو این ویدیو من میخوام یک چشم بهتون آموزش بدم که شما با این آموزش میتونید به راحتی برای عروسکتون چشم بکشید. مثل آموزش قبلی صورت عروسک رو به کمک خودکار حرارتی به 2 نیمه تقسیم میکنیم و از قسمت نیمه صورت به سمت پایین، یعنی 1/3 صورت، یک خط افقی در نظر میگیریم به این صورت. بعد از خط وسط از اینجا به اندازه نیم سانت، ببینید از اینجا به اندازه نیم سانت تا 1 سانت، بسته به سایز عروسکتون داره. اگه عروسکتون کوچکتر بودین فاصله رو کمتر میگیرین. من اینجا حدودی یک اندازه در نظر میگیرم و یک طرحی رو به سلیقه خودم میکشم. به حرکت دست من دقت بکنید، شما هم میتونید همین کار رو انجام بدید به این صورت، به شکل یک آی کلادار هستش به این صورت. حالا همین کار رو سمت روبرو هم تکرار میکنم. به این صورت. توی آموزش قبلی چشم این عروسک با رنگ اکریلیک کشیدیم. این بار من میخوام با قلم راپیت مشکی این کار رو انجام بدم و همین خطوطی که کشیدم با قلم راپیت پر رنگ میکنم. برای زیباتر شدن میتونیم این قسمت رو این مقدار ضخیم‌تر بکنیم یا تعدادی مژه بهش اضافه بکنیم. من این کار رو انجام میدم. ببینید به این شکل. الان میتونم چند تا مژه در این قسمت براش بکشم. به این صورت چشم عروسک ما آماده شد. حالا شما این کار رو انجام میدید. بعد اگر دوست داشتین که چندین عروسک رو با این چهره داشته باشین و نخواین هی اندازه بزنید و زمانی ازتون گرفته بشه، میتونید یک کاغذ روی این چهره بذارین، این چشما رو کپی بکنید و بهتون میگن که چطوری از اون کاغذ استفاده بکنید. به این صورت از یک کاغذ نازک روی چهره عروسک میذارم و این چشمایی رو که طراحی کردم با خودکار انتقال میدم روی کاغذ. فقط اون خط پایینی کارش رو میکشم. به این صورت چشم روی کاغذ انتقال پیدا کرد. برای اینکه شما بهتر ببینید من این خطوط رو پررنگ تر میکنم. به این صورت مقدار حالتشون رو مرتب میکنم. ببینید به این شکل. حالا از این قسمت من قیچی میکنم. ببینید این قسمت رو به این صورت و اینجا رو به این صورت قیچی میکنم تا میکنم طوری که قرینه بشه این کار رو انجام میدم. به این صورت الان ما یه شابلون داریم که روی هر عروسکی میتونیم این شابلون رو قرار بدیم و بکشیم. ببینید به این صورت وسط این خط کاغذ رو روی وسط صورت عروسک قرار میدین. کاغذ رو به کمک سوزن فیکس میکنید به این شکل
و با خودکار حرارتی این خطوط رو رسم کنید و با قلم راپید یا رنگ اکریلیک مشکی این خطوط رو پررنگ میکنید. برای لب و بینی عروسکم به صورت دلخواه شما میتونید هر طرحی که دوست داشتین بکشید. من این بار فقط میخوام براش یه لبه خیلی کوچیک اینجا قرار بدم به این صورت و با سشوار یا اتو این خطوط از بین میبرم. خب به این صورت عروسک ما هم آماده میشه صورتش. به همین نازی شما میتونید با رنگ سفید اکریلیک روی لپاشو مثل آموزش قبلی تزیین بکنید یا یه چیز متفاوت به سلیقه خودتون. توی این آموزش من بهتون شابلون درست کردن آموزش دادم که شما به کمک این شابلون میتونید چندین عروسک رو به راحتی چشمشو بکشید، به همین صورت روی صورت عروسک بذارید و چشمشو بکشید و کارتون خیلی سریع و راحت پیش بره. اگر دوست دارین نحوه ساخت بدن عروسک رو هم یاد بگیرین، من توی آموزشی که 0 تا 100 این عروسک رو بهتون آموزش دادم، نحوه دوخت بدن، نصب مو رو بهتون آموزش دادم که میتونید از این ویدیو استفاده بکنید و یک عروسک زیبا رو بسازید. لینک آموزش رو داخل دیسکریپشن براتون قرار میدم، توی کامنت اول هم براتون قرار میدم که به راحتی بتونید از این آموزش استفاده بکنید. اگر از آموزش خوشتون اومد ممنون میشم لایک کنید و برای دوستانتون هم ارسال کنید تا دوستان بیشتری بتونن از این آموزش استفاده بکنن. توی ویدیو بعدی میخوایم با هم دیگه برای این عروسک لباس زیبایی بدوزیم که امیدوارم توی این ویدیو هم همراه من باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.